ماهی رمضان آمد از سوی بهشت، آمد به مشام مومنان بوی بهشت. هر کس که در این ماه دل آزاری کند، نه روی بهشت بیند و نه بوی بهشت. السلام علیکم دوستان عزیز. شاید اولین نفری باشم که شما را به فرارسی ماه شریف رمضان تبریک گفته ایستادم. دوستان عزیز، هر یک و یک شما را به فرارسی ماه شریف رمضان تبریک گفته به همه شما ایمان مستحکم را تمنا میکنم. خداوندا به شرافت ماه بزرگت این وبا را از سر تمام مسلمان ها دور بگردان. خداوندا همه مردم غریب را به سر بلند و تن صحت و پیش پدر و مادرشان بر بگردان. آمین.